سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیو میخوام در مورد ریست کانفیگوریشن و یا ریست فکتوری کردن کانفیگ ها تو روتر میکروتیک صحبت کنم. ما این کار رو هم از طریق محیط های منیجمنت مثل وبفیگ و وینباکس میتونیم انجام بدیم و همین کار رو از طریق خود دستگاه و به صورت فیزیکال میتونیم انجام بدیم. ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. برای اینکه به پنجره ریست کانفیگوریشن دسترسی داشته باشیم توی محیط وینباکس، کافیه از سیستم گزینه ریست کانفیگوریشن انتخاب کنیم. پنجره ریست کانفیگوریشن برای ما باز میشه. ما تا الان چند بار از این استفاده کردیم، اما این دفعه میخوایم گزینه‌های مختلف این پنجره رو توضیح بدیم. اگر تیک گزینه اول رو شما بزنین، میتونین تنظیماتی که تو قسمت سیستم یوزر انجام دادین رو حفظ کنین. مثلا اگر گروهی ساختین، یوزری ساختین، اون تنظیمات رو حفظ کنین. همه کانفیگ های روترتون ریست میشه، اما یوزرنیم پسورد هایی که ست کردین اونجا و گروه هایی که ساختین براتون باقی میمونه. اگر تیک گزینه دوم که گزینه کپس مود هست رو بزنین، روترتون وارد کپس مود میشه. حالا اصلا کپس مود چی هست و به چه دردی میخوره؟ فرض کنید شما یه شبکه وایرلس لن یا همون WLAN خیلی بزرگی داشته باشین که توش اکسس پوینت های خیلی زیادیه. فرض کنید شما 100 تا 200 تا و یا تعداد بیشتری اکسس پوینت دارید. تو این حالت مدیریت این همه اکسس پوینت به صورت دستی کار بسیار سختیه. به خاطر همین اکثر وندورها رفتن سراغ مدلی که از طریق یک کنترلر میان اکسس پوینت ها رو به صورت متمرکز مدیریت میکنن. مواردی مثل این که از چه کانالی استفاده بشه، قدرت سیگنال و خیلی موارد دیگر رو کنترلر مدیریت میکنه و خود اکسس پوینت نقشی نداره. اگر شما تیک گزینه کپس مود رو بزنین، روترتون میره تو حالتی که یه اکسس پوینت میشه که از طریق یه کپسمن اصطلاحاً میگم مدیریت بشه. اطلاعات بیشتر در مورد کپسمن رو میتونین تو سایت میکروتیک سرچ کنین و پیدا کنین. گزینه سوم دو دیفالت کانفیگوریشنه. از این گزینه چند بار تا بالا استفاده کردیم. تیک این گزینه رو اگر بزنین، هیچ کانفیگ دیفالتی، کانفیگ هایی که به صورت پیش‌فرض وجود داره رو روتر میکروتیک مثل همون IP 192.168.188 روی روتر شما قرار نمیگیره. کاملا بلنک خواهد بود روترتون تو این حالت. آخرین گزینه‌ای که اینجا وجود داره که قابل تیک زدن هست، دو نات بکاپ. این گزینه خیلی واضحه. اگر این تیک این گزینه رو بزنین، از کانفیگ شما بکاپی گرفته نمیشه. اگر این گزینه رو نزنین، میکروتیک خودش میاد به صورت خودکار یه بکاپ از کانفیگ شما میگیره. میگه ممکنه شما دارین ریست کانفیگوریشن رو میزنین و مراقب نیستین که قبلش حتما یه بکاپ داشته باشین. تیک این گزینه رو بزنین یعنی که من میدونم و دونسته دارم این کار رو انجام میدم و نیازی به بکاپ ندارم. آخرین قسمتی هم که تو این پنجره وجود داره، ران افتر ریست. تو این قسمت میتونین یه فایل اسکریپت یا .rsc رو انتخاب کنین تا بعد از اینکه روتر شما ریست فکتوری شد و اومد بالا، اون اسکریپت ران بشه. این اسکریپت میتونه یه سری تنظیمات باشه که شما میخواین بعد از اینکه روترتون اومد بالا اون تنظیمات روش انجام بشه. مدل دومی که شما میتونین روترتون ریست کنین از طریق دکمه ریست هست که روی بعضی از روترها وجود داره. یه مقدار پروسه ریست کردن میکروتیک متفاوت با بقیه دیوایس ها هستش و یه مقدار پیچیده تره. اگر شما این دکمه ریست رو به مدت 5 ثانیه نگه دارین، LED چراغ USR و تو بعضی مدل ها اکتیویتی هست شروع میکنه چشمک زدن. اگر تو این لحظه شما دکمه ریست رو ولش کنین، کانفیگ شما ریست میشه. روتر بوق میزنه و ریست میشه و با کانفیگ دیفالتش میاد بالا. اما اگر شما همچنان این دکمه رو نگه دارین و این تایم نگه داشتن شما بشه 10 ثانیه، اگر تو بعد از 10 ثانیه اینو ولش کنین، تو این حالت اون دکمه LED چراغش ثابت شده. تو این حالت روتر شما میره و وارد کپس مود میشه. اما اگر همچنان این دکمه رو نگه دارین و این تایم بشه 15 ثانیه، تو این حالت میره تو حالت نت اینستال که توی ویدیوی بعدی در موردش صحبت میکنیم. نکته دیگه ای که وجود داره اینه که شما میتونین مشخص کنین بوتلودر بکاپتون برای بوت کردن روتر استفاده بشه یا بوتلودر مینتون. اگر شما بیاین و اول کابل برق رو وصل کنین و بلافاصله بعد از اون دکمه ریستون نگه دارین، تو اون حالت شما از بوتلودر مینتون استفاده کردین.
اما اگر بیاین دکمه ریست رو نگه دارین و بعدش کابل برق رو وصل کنین، بوتلودر بکاپ شما وارد مدار میشه. یه آزمایش داریم اینجا. از ما خواسته که یه بکاپ اول از روترمون تهیه کنیم، بعد بیایم از طریق دکمه ریستی که روی روترمون وجود داره روترمون رو ریست کنیم و از ما خواسته که از بوتلودر بکاپمون استفاده کنیم. یعنی ما باید اول دکمه ریست رو نگه داریم و بعد کابل برق رو وصل کنیم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من یه بکاپ از روترم تهیه کردم. بعد از اینکه بکاپ رو تهیه کردم و کپیش کردم رو دسکتاپ سیستمم، روترم رو آوردم. روتر من یه RB951. آزمایش از من خواسته بود که از بوتلودر بکاپ استفاده کنم. برای همین من میام اول با یه خودکار و یا یه پین دکمه ریست رو نگه میدارم. دکمه ریست رو خیلی آروم نگهش میدارم. بعد از اون میام کابل برق رو وصلش میکنم. الان من کابل برق رو وصل کردم. 5 ثانیه‌ای صبر میکنم. چراغ اکتیویتی شروع میکنه چشمک زدن. الان خودکار رو برمیدارم. روتر من یه بوق زد و ریبوت شد. الان روتر من که بیاد بالا با کانفیگوریشن دیفالت میاد، یعنی همون IP سر 92.168.1 و کانفیگای پیش‌فرض روش خواهد بود. دیدین که بوق دوم رو هم روترم زد، یعنی پروسس بوتش کامل شد. حالا من روتر رو میبرم و به کامپیوترم وصلش میکنم مجدد. من روتر رو به کامپیوترم وصل کردم. الان تو تب نیبرز وین باکس هستم. میبینم که IP روترم شده 192.168.1. من از طریق مک بهش وصل میشم. یوزر پیش‌فرض میدونیم ادمینه، پسورد خالیه، کانکت میشم به روترم. به من میاد میگه یه دیفالت کانفیگوریشن داریم. این دیفالت کانفیگوریشن رو به من نشون میده. من فعلا اینو اوکی میکنم. توی روترم میرم تو قسمت فایل هایی که اینجا وجود داره رو دیلیت میکنم. بکاپی که از روترم گرفته بودم روی دسکتاپ درگ اند دراپش میکنم. روی سیستمم میرم این بکاپ رو انتخاب میکنم و میگم ریستور. پسوردم رو وارد میکنم. میگه ریبوت میشه و کانفیگت میره. کانفیگی ندارم. من روی اس کلیک میکنم. روتر من ریبوت میشه. تقریبا یه دقیقه طول میکشه که دوباره بیاد بالا. من ویدیو رو پاز میکنم، دوباره میرسم خدمتتون. من تو تب نیبرز وین باکس هستم. اینم روترم دوباره IP 192.168.2 رو گرفته. پورتش هم ما عوض کرده بودیم، گذاشته بودیم 8794. یوزرش علیرضا بود با A بزرگ. پسوردم 123. به روترم وصل شدم با همون کانفیگی که قبلا داشت. مثلا ما تو قسمت IP سرویسز یه سری تنظیمات انجام داده بودیم که الان هستش. پس ما تونستیم از طریق دکمه ریست که روی روتر وجود داره به صورت فیزیکال روترمون رو ریست فکتوری کنیم و دوباره بکاپی که گرفته بودیم و برگردوندیم تا بتونیم ادامه آزمایش ها رو با هم دیگه انجام بدیم. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.